پسر، بهر پدر جانت فدا کن. کفی پایش ببوس نرم نرم صدا کن. با وقت زندگیش مهربان باش که فردا دیر شود امروز ندا کن. مگوی امروز پگه یا این که فردا، اول فرموده او را ادا کن. ز حالش دائما هر روز خبر گیر، برایش بهترین تحفه جدا کن. اگرچه شاه شاهانی در عالم، برای دیدنش خود را گدا کن. خبردار ز یعقوب و ز یوسف، مباش یوسف تو اول سر بپا کن. بدان که شد پدر گر از تو راضی، بعد از این رازگی سوی خدا کن. طفلی و 6 سالگی در یاد من، چشم پوشم والدان در خواب من. 6 سال عمر من شادانه بود، چون که مادر پدر در خانه بود. 6 سال عمر من در یاد من، چون که آن روزها روز شادی من. شادی هایم هستند پیش نظر، خواب بودم روی دستانی پدر. آن زمان طفلکی نادان بودم، دائما از پشت او گریان بودم. گریه ای من گریه ای با ناز بود، بهر پدر دخترش گلناز بود. من دگر آن دختری مهروی نیم، در نظر کسان خوشروی نیم. من دگر آن یارکی بارناز نیم، من دگر آن دختری گلناز نیم. ناگهان یک جوجه ای بی پر شدم، در حیاتم خاکستر شدم. من دگر هرگز ندیدم گریه ای با ناز را، پدر و مادر یک جا زندگی ساز را. طفلی من با غم و اندوه شد، این جهان در چشم من انبوه شد. کاش روز مهمانی من شوی، مهمانی دختری خود ای پدر. کاش با دیدار خود روشن کنی، خاندانی دختری خود ای پدر.